داداش کرایه ما چقدر میشه؟ قابل شما رو نداره. میشه 1500 تومان. چه خبره؟ گرون میگیری؟ همین بغلا نگرده پیاده بشم. بفهم. بس بفهم. الو سلام مینا جان. چرا جواب نمیدی؟ گیر بودم مینا جان، اومدم به یکی از دوستام سر بزنم. توی گفتی میری دنبال کار. خب چی ده؟ یعنی من اومدم دنبال کار. بیا میآورم. خانم شما نمیدونی اون در رو برای چی گذاشتم؟ اون در برای اینه که شما در بزنی، کسی که این بره دره ببینه شرایط بیا تو گفتن داره یا نه، اون موقع به شما میگه بیا تو یا نه. وا جانم مینا جان، اون صدای زن بود کجایی؟ نه بابا زن کجا بود مینا جان؟ یعنی من کرم صدای زن مردم تشخیص نمیدم؟ کجایی خشایار؟ اون کیه پیشته؟ چرا قطع کردی؟ آقا من عجله دارم، برو دیگه. بدبخت شد. بدبخت شدم. خانم برو پای. برو پای. من اصلا در بس نمیرم. برو پای. خودش افراد بده. اومدیم دو دقیقه چرت بزنیم و اینقدر نکنال کردی زابرا شدم. ببخشید طور خودم. این طور منداز باید یه گالون بنزین خاطیش زد. نه مادر جان، خشایار پسر خوبیه، آروم و ساکت و مؤدبه، امکان نداره سر دختر من قبو بیاره. من بدبختم. از اون نفس که های هوی داره، از اون بترس که سر به تو داره. آب نمیبینه ولی شناگر ماهریه. اگه از اولش به حرف من گوش کرده بودین الان ما دچار مشکل نشده بودیم. اینقدر نمک رو زخمش نپاش. من نمی‌بین حالش خوش نیست. به نظر من بکشش. خب بالاخره می‌خوای بگی چی شده یا نه؟ ببین داشت شهرام، سوال پیچمون نکن، فقط یه ساعت با من بیا بریم خونه، بعدش هر جای خاصی من میرسونم. خب لااقل یک کلوم حرف بزن، آدم دلشوره نگیره. چی شده مگه؟ آقا شما با من بیا بریم خونه، فقط بگو من امروز با شما بودم. با تو؟ آره دیگه. آخه باز چی؟ باز خاطر اینکه من میگم پیله نکن. میل خودته ولی واسه بد نشه بگم با من بودی، بالاخره حبس و زندون و... نه آقا تو کاری به این کارا نداشته باش، بهترم میشه اتفاقا. باش قبول. نه من دروغ نمیگم، نمیتونم دروغ بگم. مرد پا نمیذاره رو رفاقتش از آسمون ستاره بچینه، اون وقت تو واسه خاطر ما یک کلمه این برون بر نمی کنی؟ به خاطر این حرفتم که شده باشه قبول. پهنوز نایمده سفارش چند تا بازیکن خارجی داده مستر. بله تایجی به ما 2000 پول دیدن، میخوان دخلشو بیارن. منم چند تا بازیکن درجه 2-3 براش ردیف میکنم که وقتی باخت داد دیگه نه اندازه گردن ما بگه شما کوتاهی کردی. فقط آقای رستمی مراقب باشین این بازیکنای درجه 2-3 جیب من خالی نکنن. آها تازه داری خوی مدیریتی پیدا میکنی. نسترن و پدرش اوای خیلی ولخرجی کردن، دیر فهمیدن که باید اینطوری رفتار کنن. من حاضرم 50 تا بازیکن درجه 1 بخرم، نقدم پولشو بدم، ولی شما منو با اونا مقایسه نکنید. علال حساب من برم استری به این دختره بزنم احساس غربت نکنه. سلام منم خیلی بهش برسونیم. واقعا واقعا بفهم بفهم بفهم. برو دیگه تعارف نکن. برو من. یالا جلو بودن الان. اجازه بده من اومدم وساطت این آقا رو بکنم، ظاهرا یه سوء تفاهم پیش اومد. سوء تفاهم کدومه؟ این آقا خیانت کرده به خواهر من. نه قضیه اینجوری هم که شما فکر میکنی نیست آقا قربان. یعنی چی؟ یعنی اینکه قد نشناسه، میخواد هوو بیاره سر خواهر من.
یعنی چی بابا؟ ای خاک تو سره. از این ناموسی بود منو کشوندی آوردی اینجا. سر تو میذارم بیخ باغچه فق فق ببرم. خب غیرته. تو میای بیرون دیگه. بابا اصلا قضیه اونجوری نیست که شما فکر میکنی. اون موقعی که سر گوشت میجامید باید به اینجاش فکر میکردی. ماه با شب نمیمونه. کدوم ماه مینا جان؟ بابا من اصلا میگم حالا که کار به اینجا رسید من مسافر کشی میکردم و خانم هم مسافر من بود. سلام. سلام. جان مینا مسافر کشی میکردی؟ دیگه مینا جان دروغم چیه؟ بالاخره باید یه لقمه نون حلال در بیاد که با هم بخوریم. واقعا آفرین خشایار. نوکرم. ولی برات متاسفم. چرا؟ بچه به من نگفتی مگه من غریبم؟ کار کردن که عیب نیست. ببخشید. دفعه آخرت هم باشه دست این پسر لات و لوتو میگیری میاری اینجا. مینا جان میگم شما کنکاش کن تو اعماق ذهنت. ببین اگه روزی قرار بوده به من یه گیری بدی همشو همین الان یه جا بده. خیلی پررویی. خلاصه اینکه این آقا پیام مدعیه که ناجی من و شما و باشگاه باباست. ایشالله خیره. هرچی هست الان میاد ثابت میشه. امیدوارم این دفعه راست باشه. من که چه شما نمیخورم. ماما جون میشه یه ذره خوشبین باشین؟ متاسفانه نه. تو هم که خوشبین نباشه. بابا هم تو راهه الان میرسه. بفرمایید از خودتون پذیرایی کنید. تنقلات بیارم برای شما. میگم اون دوتا کتاب رو که پیدا نکردم چیکارشون کنم؟ حالا چند روز دیگه میریم میگیریمش. راست میگی؟ میگم سحر اون قضیه رو به عوض میگی دیگه. آخه لیلا ما اما آخه نداره دیگه. بخوای لوس بازی در بیاری من بعد خواهر شوهر بازی در میارم. چقدرم بهت میاد. هر وقت گفتی من خبر بده. باش خدا موزه خود باش. ببخشید شما با این خونه کار داشتین؟ منزل آقای مسرور همینجاست؟ بله شما؟ من پیام کوهی هستم. نستر خانم تشریف دارن؟ خیلی خوش اومدی آقای کوهی. این بنده های خدا خیلی وقته که چشم به راه آقای بوستانی هستن. اتفاقا آقای بوستانی هم خیلی نگران هستن خانم و مادرشون هستن. ولی خب چه میشه کرد؟ گاهی وقتا زندگی بر وفق مراد پیش نمیره. بله بله. آقا پیام شما خودتون کارتون چیه؟ اه قباد داریم آشنا میشیم دیگه. من غیر از فعالیت محدودی که در زمینه واردات و صادرات دارم یه مدرسه فوتبال بگی نگی معتبرم دارم، هم در اروپا هم اینجا. تو چیتگر؟ چیتگر؟ منظور داداشم اینه که ایشون خودشون هم فوتبالشون از کمپ بارسلونا واحد چیتگر شروع کردن. ولی خب یه سری مشکلات پیش اومد اونجا. مگه شما فوتبالیستین؟ بله. آقا قباد از بازیکنای خیلی خوب تیم دلاورانن. اتفاقا چند وقت پیشم یه گل 3 امتیازی برای ما زدن. جدا؟ پس امروز افتخار آشنایی با یه چهره معروفو دارن. بله همینطوره. مردم به من لطف دارن. حالا این حرفا رو ولش کنید. پسر من چی شد؟ هماهنگی لازم انجام شده. میتونیم باهاشون ارتباط برقرار کنیم. سلام نسر خانم. شما کجایی؟ من الان اومدم جلو هتل گفتن رفتین. بله. آقای مسرور لطف کردن اومدن دنبال اون با اصرار ما رو آوردن منزلش. چی؟ شما رفتین خونه قباد؟ در حقیقت منزل پدرشون. ولی بنده های خدا خیلی به ما لطف داره. خیلی خب. پس اونجا باشین من الان میام اونجا. الان؟ واقعیت اینه که خیلی نگرانتونم. خیلی حال روزتون به هم ریخته است. توقع داریم با اتفاقاتی که برام افتاده حالا بهتر از این باشه. درکتون میکنم. ولی مطمئنم آقای بوستانی بزرگ که برگردن همه چی درست میشه. همه چی تحت کنترل میشه.
منم مثل همیشه ازتون حمایت میکنم. امیدوارم همینطوری باشه که شما میگین. یه طوری حرف میزنین انگار تا الان غیر از این بوده. آقای رستمی، من الان کار دارم، باید برم. حالا بعدم با هم صحبت میکنم. خداحافظ. نسترن خانم، تشریف بیارین. سلام بابا. سلام. یعنی دستم بهت نرسه، جوری میذارم که آدم شی. بابات هم مثل تو بیفکر و بیمسئولیت بود. سلام مادر، دوباره شروع کردی، حالت چطوره؟ میخوای چطور باشه؟ از روزی که تو رفتی تمام جونم درد میکنه. این دخترم که درگیر کار خودشه، تازه از وقتی که شغل اومده بعد تش. میدونم مادر، مقصر منم، نگران نباش، همه چی به زودی زود درست میشه. نصران تو چطوری؟ این دختر شعله مثل بختک افتاده رو زندگی ما. با هزار تا دوس و کلک و نقشه هرچی داشتیم و نداشتیم ازمون گرفته، حتی خونمونو. شما کجایین؟ چیکار میکنین؟ من باید چیکار کنم؟ چقدر این حرفایی که راجع به شما میزنن صحت داره؟ آروم باش دخترم، خیلی چیزا هستش که تو ازش بیخبری. همه چی درست میشه، فقط تحمل کنید و آرامش داشته باشید. چرا خودت قایم کردی؟ این طلبکارایی که شما میگین کجان؟ چرا سراغ ما نمیان؟ من با چه جور آدمای طرفم؟ ببین دخترم، الان وقت توضیح دادن نیست. فقط بگو ببینم الان کجایی و پیش کی هستی. ما الان خونه پدر یکی از بازیکنای تیمیم. شما نمیشناسینشون. بندهای خدا خیلی هم به ما لطف داره. خدا حفظشون کنه نسترن جان. فقط یادت باشه به هیچ کسی اعتماد نکن جز آقا پیام. اون از طرف من اختیار تام داره اونجا. حرفش حرف منه. اونی که میتونه ما رو از این مخمصه نجات بده. چی شد؟ قطع شد دیگه. دوباره وصل کن. اگه صلاح باشه خودشون دوباره ارتباط برقرار میکنن. بابا چه خبره؟ نهایتا 3 تا 2 تا بازیکن فرنگی پیدا میکنی برای نیمفه 300 400 میلیون بدیم تموم شه بره پیکارش. دیگه چی رستمی جان؟ با این پولا لیدر فرنگی بد نمیدن، چه برسه به بازیکن فرنگی. حواسم نبود شما میخواین برین از لالیگا خرید کنین. بابا میگم فرنگی، میری لیگ آفریقا، لیگ چین، دسته دو سه، دو سه تا بازیکن پیدا میکنی برمی داری میاری دیگه. جون به جونت کنن دستت به خریدن جنس خوب نمیره. بیا اون یکی سود نکن، بذار دوتا بازیکن خوب بهت بدم. من سود نکنم؟ شکم تو رو کی سیر میکنه؟ کاسه لیدر و این هزار تا آدم آویزون به منه کی میخواد پر کنه؟ خیلی خوب بابا، ترش نکن، بذار ببینم چی تو دست و بالام پیدا میشه. فقط حواست باشه مثل سری قبلی دوپینگی توشون نباشه. حالا تا آخر اون داستان دوپینگی رو بکوب تو سر ما. من برای راه اندازی مدرسه فوتبالم به کمک همه شما احتیاج دارم، چون میدونم میتونم بهتون اعتماد کنم و چهار گوشه کارمو بهتون بسپارم. البته میدونم ممکنه این کار با میلتون نباشه، اما اگه قبول کنی منت بزرگی سر من گذاشتی. رو منت من میتونید حساب کنید؟ یعنی هر کاری از دستم بر بیاد انجام میدم. بله، خشایار مدیر برنامه‌های قباده، زیر و بم کارو خوب بلده. اگه میخواین شاگرده مدرسه‌تون رفوزه بشن خشایار رو استخدام کنی. خب جان، میشه نون ما رو آجر نکنی؟ دیگه برای هر کی تلاش نکرده باشن برای تو از جونم آیه گذاشتم. تو مدرسه فوتبال من جا برای همه شما هست، بلخص شما دوست عزیز. البته اگه قابل بدون. بله قابل که میدونم، بالاخره ما تجربه‌مو به نسل جوان انتقال بدم دیگه. البته ناگفته نمونه، مدیریت باشگاه رو باید نسترن خانم قبول کنه. من؟ نگید نمیتونید. من رو تجربه و سابقه درخشان شما خیلی حساب کردم. میتونه مادر. شما مدرسه رو بنداز، منم پس کردن اینو رو میندازم. میگم اگه میشه منم بشم معاون نسترن جون. آخه میدونی اطلاعات فوتبالیم خیلی خوبه. بله، همین کم مونده که شما بشی معاون فوتبال. میگم آقا پیام، یه وقت قوپی موپی که نمیای. اصلا میتونیم همین فردا دست جمعی بریم برای دیدن مدرسه. آقا پیام، باز کردن مدرسه با شما سهمیه شیر صبحگاهی تونم با من چطوره؟ مشتاق دیدار بودیم آقای بوستانی، خیلی از شما تعریف کرده بودن. ولی من سعادت آشنایی با شما رو نداشتم، حتی اسمتونم نشنیده بودم. شاید به خاطر اینه که من سال هاست خارج از کشور زندگی. به هر حال ایشون از دوستان پدر هستن. حالت چطوره؟ خدا رو شکر خبر خاصی نیست، همون مشکلات همیشگی. من مطمئنم این پسر یه ریگی به کفشش هست، دو ساعت اومده کلی پست و مقام داره خیرات میکنه. به نظر تو مشکوک نیست؟
غریبه نیست که قباد دوست پدر نسترن خانومه. خشایار تو چرا مقابل فهمیدن اینقدر مقاومت میکنی؟ حالا مشکوکی که مشکوکه، چیکار کنی؟ اصلا قباد ساخته شده واسه شر درست کردن. همیشه وقتی کار از کار میگذره به حرف من میرسین. الان گیریم که ما به حرف شما رسیدیم. بعدش آقا پیام، ما بی خیالمون این که میخوایم با شندل قاز اسپانسر تیم دلاوران بشیم وارد میدون شدیم، دیدی بابا اون چیزی که ما فکر میکردیم با اون چیزی که تو واقعیت وجود داره زمین تا آسمون توفیر داره. بابا یه اعداد نجومی دروش یه... من مذارت میخوام، مذارت میخوام یه تلفن واجبه باید برم صحبت کنم، ببخشید. خب با اجازتون منم زحمت رو کم میکنم. کجا عزیز من، شما تازه تشمه بردین، شما در خدمتتون هستیم. نه خیلی ممنون، من نگران نسترن خانم و منشکو بودم که خیالم راحت شد. یعنی چی که نمیشه، من همه کارامو سپردم به تو که بشه، ما زنگ زدیم میگین که قبول نمیکنن. فردا میری پیش آقای جکسون، 4-5 هزار دلار میذاری توی پاکت میدی بهش، خودش بقیه کارا رو انجام میده. رشوه که اینجا و اونجا نداره، همه جا کار میکنه. برو ببینم چیکار میکنه. خداحافظ. رشوه مغایر با اصول اخلاقیه. چی کار میشه کرد؟ بعضی وقت باید سوار همون موجی بشی که بقیه سوارن. تو که اینقدر خوب مشت سواری میکنی زیرابی هم بلدی بری؟ با این حرفات به چی میخوای برسی؟ من سالها پیش به چیزایی که میخواستم رسیدم، تو که تازه رسیدی بگو دنبال چی میگردی؟ جای تو رو تنگ کردم، فکرمو مشغول کردی. مشکل تو با من چیه؟ تو لیست نیستی آقا پیام. من تمام دوست و دشمنای بوستانی رو میشناسم، تو توی هیچ کدومشون نیستی. لیستت کسری داره، از نو پاک نویسش کن. اسم منم قبل از همه بنویس، اونم درشت. دلم میخواد از این بعد همیشه یادت بمونه. خیلی خوب، بعد دوست داری تو کدوم لیست بنویسم؟ دوستای دشمنا؟ هر طور خودت راحتی. شنیدم دنبال وام درشت بانکی میگردی. تو رو خدا نگو به خاطر ترویج و توسعه فوتباله که اصلا باورم نمیشه. ببین تو هر کاری بکنی نمیتونی زن نسترن خانمو نسبت به من بدبین کنی. اون به من اطمینان کامل داره، اینو یادت نره. راستی بهت گفت امروز بابا باش حرف زد؟ بازم به خاطر همه چی ممنون، خیلی لطف کرده. راستشو بخواییم واقعا فکر نمی کردم بتونم با پدرم صحبت کنم. این چیه؟ کلیده یه آپارتمان، آدرسشو براتون میفرستم. خیلی ممنون، ولی من راضی به زحمت شما نیستم. چه زحمتی؟ شما که نمیتونید زیاد اینجا زندگی کنید، هم خودتون معذب میشین هم اینا. باور کنین از هر لحاظ اونجا براتون راحت تر. من اینطوری خیلی شرمنده شما میشم. چه شرمندگی؟ من بیشتر از اینا مدیون پدرتونم. ایشون حق پدری گردن من داره. چه جالب، شما هم دقیقا همون حرفای آقای رستمی رو میزنید. من فقط حرف نمیزنم، عمل میکنم. واسه همین اینجا. حق با شماست، ببخشید من این روزا خیلی کلافم. نگران نباشید، قول میدم خیلی زود همه چی رو برم میشه. بگیریدش. خیلی ممنون.
اینجا کاروانسراست دیگه. تو رو خدا سرسوی فاز غور بر نبر. بیا بشین، بیا بشین، یه لقمه برات بگیرم بزن روشنش. بیا. شهرام تو واقعا خستم کردی. بشین، بشین، خستگی در. میدونی چیه؟ تقصیر تو نیست. تقصیر کیه؟ تقصیر خودمه. خونه‌ای که توش زن نباشه همینه دیگه. همه فکر میکنن هر ساعتی که شد میتونن درشو باز کنن بیان تو. پس چرا معطلی دست به جون بود؟ میخوای خودم برات آستین بالا بزنم؟ لازم نکرده. خودم آستین بالا زدم. به به. بیشتر اعتراف کن ببینیم چه خبره. حرف زیادی نزن. غذاتی که خوردی میری یه سبد گل میگیری میاری دفتر باشگاه. باشگاه؟ نکنه طرفت عیناکس مدیر پسندم هستی. پرچونگی نکن جهرم. کاری که گفتم بکن. یعنی اینقدر اینجا پیش ما بهتون بد گذشت که به این زودی دارین از اینجا میرین؟ اختیار دارین، این چه حرفیه؟ تو همینجا ما کلی مزاحم شما شدیم. شما خیلی به ما لطف داشتین، من نمیدونم چجوری محبتاتون رو جبران کنم. بابا اختیار دارین؟ آخه این چه حرفیه؟ بنی آدم اعضای یک دیگرند. ما والا به خدا شرمنده ایم. علاوه سر که نه در راه عزیزان بود سر نبود، بار گرانی است به دوش. آخه ما تو گرفتاری ها دست هم دیگر نگیریم، پس ماما شکو کی دست هم دیگر بگیریم؟ الهی خیر ببینی، دست به هر چی بزنین طلا بشه. ایشاله عرصی بچه ها تو حال نمیشه یه ذره بیشتر بمونی؟ آخه تازه داشتیم به هم دیگه عادت میکردیم. قول میدم از این به بعد زود به زود بهتون سر بزنم. ما تازه هم دیگر پیدا کردیم. میگم حالا این جایی که براتون گرفتم به درد بخور ها؟ بذار بریم توش، بعد میام خدمتتون توضیح بدیم. اگه حرف نزنی نمیگن لاله. آقا قباد. بله. بهتر یه سر به باشگاه بزنی. برم اونجا چیکار؟ شعله خانم منو اخراج کرده. اینا که همش حرفه. شما قانونی هنوز بازیکن اون تیمی. باورم نمیشه شما داری این حرفا رو میزنی. برو اونجا به عنوان یه بازیکن حرفه‌ای از حق و حقوقت دفاع کن. شلر تحت فشار بذار. اتفاقا یه احساسی چند وقتی تمام وجود منو گرفته بود دارم تقلیهش کنم. کداستون حالا ما منو وارسیم. خیلی خوب دیگه، با اجازت ما رفع زحمت کنیم. ببخشید آقای سامره، من درست متوجه نشدم. شما فرمودین مأمور استعدادیابی از فدراسیون هستین؟ نه خیر، من یکی از مربیای تیم ملی امید هستم. آقای سامر از طرف سرمربی محترم تیم ملی مأمور شدن که تمرین تیم‌های باشگاهی رو زیر نظر بگیره. البته تیم ما بازیکن خوب زیاد داره. بعد شما بابت این بازیکنایی که از تیم ما می‌برین چقدر پول میدین؟ شوخی می‌کنین؟ بله شوخی می‌کنن. من برای شما توضیح میدم. توضیح میدم. عدالت تو این فوتبال کجاست؟ آقا من شاکیم. من از این همه فساد و باند بازی خستم. دیگه نمیتونم تحمل کنم، طاقتم تاق شده. بابا فوتبال عشق منه، سهم منه، ارث منه. چرا میخوای منو محروم کنید؟ چرا میخوای؟ شما میخواید چی نوشتی اینجا تو؟ بابا چرا میخواید با احساسات و عواطف مردم بازی کنید؟ چرا میخواید با احساسات؟ این مسخره بازیه، چه دوباره راه انداختین؟ مسخره بازی؟ شنید؟ سلام آقای سامره، حال شما چطوره؟ خیلی خوش اومدی. شنیدی چی گفت؟ شما آینده باشگاه برات مهم نیست. نظر هوادارا برات مسخره بازیه. فقط به آینده خودت اهمیت میدی. تموم شد؟ بله. اصلا چی میگی تو؟ حرف حسابت چیه؟ مگه نگفتم حق نداری بیا اینجا؟ ببخشید. قواد بازیکن رسمی تیم دلاورانه. تو این باشگاه قرارداد داره، شما به همین راحتی نمیتونی بذاریش بیرون. شما دهنتو ببند. میتونم. برای اینکه بازیکن بی اخلاق و بی کیفیتیه، برای اینکه با پارتی بازی تو دوره مدیریت قبلی اومده، از فوتبالم هیچ چی سرش نمیشه. ننجون من از این بهتر فوتبال بازی میکنه. ننجون شما قواد جا، این میخواد عصبانیت کنه تو منشوری بشی. ببخشید ایشون کی هستن؟ یه مزاحم. همین الان دومتو میذاره رو کولت، از باشگاه من میری بیرون. اونی که باید بره شما، این من. ولی قبلش این صحنه رو نگاه کنید، امروز تو پاهای من بمب ترکونه. Wow, how did he do that? Ulu! عجب ضربه ای. گلو! گلو!
سامت. چه دقتی، یه ذره اضافه ورد داره ولی میشه روش باد کار کرد. پسر هنوز تو شوکم، عجب ضربه پایی داشتی تو رو نمی کردی. ببین من اصلا به شخص کلی هیجان انگیز شدم. واسه خودم هم عجیب بود، اصلا نگو بوم ترکونده بودن تو عضلات. ولی خوب موقعی ضربه رو زدی. آره حسابی حال نیازی رو گرفتی. نیازی چیه؟ تو نظر استعدادیاب تیم امید رو به خودت جلب کردی. برو خودتو مسخره کن. مسخره چیه دیوونه؟ جون سینا راست میگم. استعدادیاب تیم ملی کجا بود آخه؟ کنار زمین اومده بود تمرین تیم ما رو ببینه که پرنده خوشبختی نشست روشونات. شنیدی چی گفت خشی؟ من اصلا باورم نمیشه. خب منم باور نمیکنم. باور کن، تو در آینده نزدیک دعوت میشی به تیم ملی امید. به مناسبت این مهم شما دو نفر رو به یه غذای رایگان دعوت میکنم.